که آنها رو مجبور میکرده باشند. ولی یک چیز دیگر که همون حس ملی باید داشته باشیم. اون ایدهایی که در سطح جمهوری گذارنده میشوند همه ما باید کودکان ما باید اشتراک کنند. من فکر میکنم که اینجا یکون کار ما کنیم که این کودکان دیده نمیشه. وقتی که اونا به هلاکت میرسن چه در انتری مورد برای مثال در وحدت گفتن که شده سن این گونه معلومات در ما نیست که در همون در جشنگیری وحدت یکون کودک به هلاکت رسیده باشه. من همیشه چی گفتنی هستم ما هممون در هم جمعیت میبینیم همین چیزا رو باید این چی اختیاری هست و من فکر میکنم که جوانان ما هم باید که همین چیزا منفعت دار باشن خواهن همین چیزا همین خیلی یعنی به منفعت همونا از این چیزا به منفعت جامعه است. من خارجه بینید کسی رفته باشد میبینید هر روز شنبه یک شنبه من همین مسابقه هست آدمان شهر میدرایم میروند خودشون از پیش خودشون میروند من اون جای کنسرتی از جایی که دم میگیرم از جمله جوانان اما همین دیگر خیلی قبول البته ما قدم های اول گذاشته ایستادیم این چیزو